درود بر شما دوستان و همراهان مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت 5 از فصل 9. ما در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون روش های محاسبه بهای تمام شده است. یه نکته که در رابطه با بهای تمام شده و روش های محاسبهش وجود داره میخوام همون اول بهتون بگم. تو بعضی کتابا، تو بعضی سایت ها یا تو بعضی دوره ها عنوان بهای تمام شده رو میگن عنوان بهای تمام شده کالای فروش رفته، یه جا میگن بهای تمام شده کالای مصرف شده، یه جا میگن بهای تمام شده کالای خارجی شده، یا میگن قیمت گذاری انبار یا روش های قیمت گذاری انبار. خیلی فرقی نداره. ما در بحث محاسبه بهای تمام شده در انبار هدفمون اینه که انبارمون رو خروجی انبارمون رو ریالی کنیم و ببینیم که اون اقلامی که از انبارمون خارج شده ارزش ریالیش چقدر بوده. و در این جلسه هم قراره که روش‌های محاسبه بهای تمام شده انبار رو با هم دیگه داشته باشیم. حالا این بهای تمام شده یه موقع میتونه بحث فروش کالا و کالای فروش رفته باشه، یه موقع برای حسابداری تولید توی کالای مصرف شده باشه، یه موقع اصلا نه فروش نه مصرف کالا، بحث کالای خارج شده از انباره به دلایل دیگه اون رو میخوایم محاسبه بکنیم. و یا میتونیم به عنوان دیگه به اسم قیمت گذاری انبار هم شناساییش بکنیم. فرقی نداره، زیاد درگیر عناوین نشین. بیشتر ما هدفمون اینه که روش ها رو یاد بگیریم و منطق کار رو یاد بگیریم. بچه‌ها یه فروشگاه رو در نظر بگیرید، فروشگاه چکش مرتضی که خود مرتضی همون وسط وایساده با یه چکش قرمز شبیه این فیلم ترسناکا. یه روز مرتضی که در حال فروش چکش و کلن بیزینس خودش بود، یه سوالی تو ذهنش خطور میکنه. میگه من که این همه چکش میفروشم، میزان سود من از فروش چکش چقدره؟ این سوال تو ذهن مرتضی میاد و تا الان هم نشسته محاسبه بکنه ببینه که دقیقاً چقدر داره سود میکنه. خب داره هر روز مثلا یه تعدادی چکش میخره، یه تعداد چکش میفروشه، چقدر داره سود کسب میکنه. اینجا بود که مرتضی اومد یه اطلاعاتی رو از بیزینس خودش جمع آوری کرد. گفت خب اوکی، من به صورت روزانه یا هفتگی از یه شرکتی به اسم شرکت تامین ابزار مبنا میام یه سری اجناس رو خریداری میکنم. از طرفی روزانه مشتریم رجوع میکنم به فروشگاه من و یه سری چکش رو از من میخرن. هر دفعه هم حالا این تعداد متفاوته، یه بار 10 تا میخرم 5 تا میفروشم، یه بار 10 تا میخرم هر 10 تاشو میفروشم، یه بار 5 تا میخرم 10 تا میفروشم، 5 تا هم از قبل داشتم و اونا رو به مشتریان میفروشم. خیلی میزان ثابتی وجود نداره تو هر بیزینسی، همین جوریه. ما هیچ وقت نمیتونیم به صورت ثابت یه کالا رو بخریم و بفروشیم، چون تقاضا همیشه برای اون کالا تقاضای متفاوتیه. اما مرتضی آمد یه همچین شکلی رو برای خودش ترسیم کرد و برای اینکه بتونه سود خودش رو محاسبه کنه گفت که خب من مثلا برای امروز اومدم 20 تا چکش خریدم، دونه 500 تومن و جمعاً 10,000 تومن به شرکت تامین ابزار رضا دادم. یعنی خرید من جمعاً شد 10,000 تومن. از طرفی فروش من این تعداد فروشی بود که اینجا در نظر گرفتم. یه 5 تا به یه نفر فروختم به قیمت 1000 تومن، یه 3 تا به یه نفر فروختم 1200 تومن، یه دونه ای فروختم 1300 تومن. حالا اینکه چرا قیمت ها تغییر داره به خاطر اینه که اون 5 تاییه چون تعداد بالاتری خریده مثلا تخفیف گرفته، اون یکی قیمت میانگین گرفته، اون یکی هم که یه دونه خریده قیمت تک فروشی رو خریده. جمعاً حساب کرد که 9 تا چکش فروخته و 9900 تومان جمع فروشش بوده. خب مرتضی چیز نداشت، تجربه حسابداری نداشت، برای همین این اعداد رو همینجوری به دست آورد و تو ذهنش نگه داشت یا یه جا یادداشت کرد. بعد یه جدولی درست کرد، اسم جدول رو گذاشت محاسبه سود. گفتش خب اوکی، من فروشم بوده 9900 تا، خریدم بوده 10,000 تا، فروشم منهای خریدم میشه
100 تا زیان. یه ذره تعجب کرد، گفت خب چجوری میشه من 100 تا زیان کرده باشم؟ من که 9 تا چکش رو با سود فروختم، 500 تومن خریدم، 1000 تومن، 1200 تومن، 1300 تومن، ولی الان داره به من اینجا ضرر نشون میده. چه چیزی رو توی این معادله اشتباه آوردم؟ یه ذره فکر کردید اون جدولی که درست کرده جدول اشتباهیه. پارامترایی که برای محاسبه سود در نظر گرفته پارامترهای اشتباهیه. یعنی ما هیچ وقت نباید بیایم فروشمون و منهای خریدمون بکنیم تا سود و زیانمون رو به دست بیاریم. برای همین یه ذره رفت تو اینترنت مطالعه کرد، یکم حسابداری رو یاد گرفت، یه جدول جدید درست کرد. دوباره اومد فروش آورد بالا و در ردیف دومش به جای خرید اومد از یه آیتمی به اسم بهای تمام شده کالای فروش رفته استفاده کرد. بهای تمام شده کالای فروش رفته چی بود؟ در واقع رفت یکم مطالعه کرد تو اینترنت و دوره‌های آموزشی دید و تو اون دوره‌ها متوجه شد که اگه بخواد سود و زیانش حساب کنه، آیتم خرید هیچ وقت جزو پارامترهای محاسبه سود نیست. فروش بود، یعنی فروش رو درست آورده بود، ولی برای اینکه بتونه سود ناخالصی از کسب و کار خودش به دست بیاره، یه پارامتری رو رفت ازش مطالعه کرد به اسم بهای تمام شده کالای فروش رفته. حالا بهای تمام شده کالای فروش رفته چی بود؟ دقیقاً داشت اینو میگفت که ما اگه 9 تا چکش فروختیم 9900 تومن، همون 9 تا چکش چقدر برای خودمون تموم شده. نباید بیایم کل 20 تا خرید رو در نظر بگیریم، بلکه باید بیایم بگیم ما 9 تا فروختیم، قیمت فروشمون بوده 9900 و 9 تا قیمت خریدش چی بوده. خب خیلی ساده شد قضیه. به جدول خریدش مراجعه کرد و کل چکش‌ها رو دونه 500 تومن خریده بود که جمع شده بود 10000. ولی 20 تا چکش شده بود 10000 تومن. برای همین اومد 9 تا رو ضرب در اون 500 تومنه کرد، به عدد 4500 تومن رسید. همین عددی که اینجا داره چشمک میزنه و این عدده شد بهای تمام شده مرتضی. در نهایت این عدده اومد از فروش کم شد و یه سود 5400 تومانی رو مرتضی تونست به دست بیاره. اینجا بود که مرتضی موفق شد سود خودش رو به دست بیاره و شما هم متوجه شدین بهای تمام شده کالای فروش رفته چیه. بهای تمام شده کالای فروش رفته میشه آیتم هایی که ما فروختیم و این آیتم فروخته شده یه قیمت فروش داره، یه قیمت خرید داره. اون قیمت خریدش میشه اون چیزی که برای خودمون تموم شده. چکش ما فروختیم دونه 1000 تومان، برای خودمون چند تموم شده. اون میشه بهای تموم شده کالای فروش رفته. بعد از این مرتضی با اون چکش ترسناکش دوباره اومد یه محاسبه سود دیگه انجام بده و دوباره پرسید میزان سود من چقدره، اما در یه شرایط متفاوت. مرتضی 9 تا چکش فروخته بود با همون قیمت 9900 تومان. در واقع من همون جدول صفحه قبل رو دوباره آوردم اینجا، ولی این سری شرایط یه ذره پیچیده تره. یعنی مرتضی این دفعه نیومد 20 تا چکش بخره دونه 500 تومان. این دفعه گزارش خریدش این جدول نبود، یه جدول دیگه بود که به این شکل چکش‌های خودش رو خریده بود. 6 تا چکش دونه 500 تومان، 600 تا 8 تا چکش دونه 600 تومان، 3 تا چکش دونه 750 تومان و جمع شده بود 17 تا چکش با مبلغ کل 10050 تومان. اینجا یه ذره کار پیچیده تر شد، چون ما همیشه وقتی به عنوان حالا به جای مرتضی اگه باشیم، همیشه که چکش رو با قیمت 500 تومان نمیخریم. این مثال یه ذره واقعی تر شد، به واقعیت نزدیک تر شد و در این مثال ما الان 3 سطح قیمت خرید داریم: 500 تومان، 600 تومان، 750 تومان، با تعداد متفاوت که جمع شده 17 تا جمع عددیش و جمع ریالی شده 10050 تا. حالا در این شرایط ما اگه بخوایم فروشمون رو حساب کنیم، چجوری حساب میکنیم؟ همون 9900 تومنه که خیلی ساده است، میذاریمش بالا به عنوان فروش اون روزمون. ولی به عنوان بهای تمام شده کالای فروش رفته چه عددی رو باید قرار بدیم؟ فرض کنیم ما 9 تا فروختیم.
این 9 تا رو از کدوم قیمت فروختیم؟ از 500 تومانی فروختیم، از 600 تومانی فروختیم، از 750 تومانی فروختیم. چون هر کدوم از اینا رو بخوایم بیاریم تو بهای تمام شده، عدد بهای تمام شده عدد متفاوتی میشه. اینجا مسیر درست چیه؟ مرتضی دوباره رفت جستجو کرد تو اینترنت، کلاس آموزشی شرکت کرد، از اساتید حسابداری کمک گرفت و متوجه یه قضیه شد. در واقع با یه مفهوم جدیدی به اسم روش‌های قیمت‌گذاری کالا در انبار، یا همون چیزی که اول جلسه بهتون گفتم روش‌های محاسبه بهای تمام شده در انبار مواجه شد. من خواستم تو این مثال بهتون اول بگم بهای تمام شده کالای فروش رفته چیه؟ اصلا چرا این روش ها وجود داره؟ چه چالشی وجود داشته که باعث شده این روش ها به وجود بیاد و در نهایت در ادامه بریم سراغ روش ها و اون روش ها رو یاد بگیریم. در واقع اینجا اگه شما به عنوان حسابدار برین جایی مشغول به کار بشین، دقیقاً با همین سناریو مواجه میشین. سناریویی که هر شرکتی هر کالایی که داره میخره با توجه به نوسانات بازار، با توجه به اقتصاد تورمی ایران و با توجه به خیلی ماهیت‌های دیگه که تو هر کشوری احتمالاً این موضوع وجود داره، ما قیمت خریدمون هیچ وقت قیمت خریدای ثابت نیست و از اونجایی که همیشه نیاز داریم سود و زیانمون رو محاسبه بکنیم، خب ما کالامون رو میخریم با قیمت‌های مختلف و میفروشیمش با قیمت فروش. ولی وقتی میخوایم سود و زیان رو حساب کنیم، چه عددی رو روبروی بهای تمام شده کالای فروش رفته میذاریم؟ از خودمون که نمیتونیم یه عددی بنویسیم و به دل بخواه نمیتونیم مثلا بگیم از اون 600 تا یه 8 دونه، از اون 750 تا یه دونه، یا به این شکل کارمون رو پیش ببریم. قاعدتاً یه قاعده و قانون و چارچوبی برای این قضیه در حسابداری وجود داره که یه مسیر درستی رو برای ما مشخص کرده. اون مسیر اسمش روش‌های متفاوتیه که ما بسته به شرایط برای قیمت‌گذاری کالامون یا همون محاسبه بهای تمام شده کالامون به دست میاریم. پس تا اینجای کار ما به یه مفهوم جدید رسیدیم. مفهومی به اسم روش‌های قیمت‌گذاری کالا در انبار. ما چند تا روش داریم برای اینکه بتونیم بهای تمام شدهمون رو حساب کنیم. در واقع همون چکشایی که با قیمت‌های مختلف خریدیم و چجوری با چه آیتم و فرمولی بیاریم توی بهای تمام شدهمون. روش اول روش فایفو. احتمالاً در مورد شنیدین، اگه دانشجوی حسابداری باشین، اگه حسابدار یا کمک حسابدار باشین، این روش قطعاً به گوشتون خورده. اگرم تجربه حسابداری ندارید، خب اولین باره که با این روش آشنا میشین. روش فایفو اسمش انگلیسیه، از همون پارامترهای انگلیسی که براتون نوشتم گرفته شده و مخفف یه کلمه‌ای که بهتون جلوتر میگم. روش دوم روش لایفوه. روش سوم روش میانگین موزون متحرکه و روش چهارم روش شناسایی ویژه است. پس تا اینجای کار شما یاد گرفتین که بهای تمام شده چیه، چرا ما بهای تمام شده برامون مهمه و به چه کاری میاد، برای محاسبه سود استفاده میشه. اگه یه سناریوی پیچیده‌ای خوردیم که نمیدونستیم چه اقلامی رو در بهای تمام شده بیاریم، چه جوری باید محاسبه بهای تمام شده انجام بدیم؟ از طریق این 4 تا روش. در واقع در ادامه این ویدیو میخوایم این 4 تا روش رو بهتون آموزش بدم. از روش فایفو شروع می‌کنیم آموزش خودمون رو و تو این جلسه قراره که به صورت کامل با این 4 تا روش آشنا بشین و به صورت کامل آموزشش ببینید. روش اول روش فایفوه. اول از همه این کلمه فایفو مخفف انگلیسی first in first out که اگه بخوایم فارسی سازیش بکنیم، معنیش بکنیم، به فارسی معنی میده اولین وارده، اولین صادره. مخففه، یعنی در واقع این مفهومو میخواد برسونه این کلمات که هر چیزی، هر کالایی که اول از همه وارد انبار من میشه اولین وارده من. اون اولین وارده اولین صادره من هم میشه. یعنی من اگه 5 تا چکش بخرم با پارت های خرید متفاوت، خب این چکش ها اول وارد انبار میشن. وقتی یه مشتری بخواد یه چکشی رو از من بخره، من کدوم چکش رو بهش میدم؟ اونی که اول خریده بودم.
اونی که اول خریدم اولویت خروج بالاتری تو روش فایفو داره. که بخوایم حالا کتابیش هم بگیم، در این روش اولین کالایی که وارد انبار میشه از انبار خارج میشه. اما بچه‌ها میخوام به صورت شکلی هم این روش رو بهتون توضیح بدم. برای همین یه انبار فرضی براتون کشیدم. اینو فرض کنید یه انباره که دیواره های خودشو داره. از بالا داریم نگاهش میکنیم. بالا میشه درب ورود انبار، پایین هم میشه درب خروج انبار. البته انبارها یه دونه در بیشتر ندارن، ولی من اینجا 2 تا در کشیدم که یه ذره زنده تر باشه مثال، مگر نه تا حالا ندیدم انباری 2 تا در داشته باشه. شاید هم باشه، نمیدونم، حالا من که اصلا متخصص ساخت انبار نیستم. خب این انبار ما، فرض کنید انبارمون رو داریم از بالا نگاه میکنیم. یه جدولی هم داریم به اسم گزارش کاردکس کالای مکعب. مکعب بچه یه کالاه مثل چکش. من اینجا چکش رو دیگه مثال نزدم، کالا ما از چکش تبدیل کردم به مکعب برای اینکه بتونم وسطش یه چیزی رو بنویسم، چون اول اومدم چکش براتون کشیدم بعد دیدم چکش رو نمیشه روش چیزی نوشت. حالا جلوتر متوجه میشین. پس ما یه گزارش کاردکس داریم برای کالای مکعبمون. کاردکس ما اطلاعاتی که به ما میگه 2 تا مکعب به قیمت 1000 تومان اول دوره انبار ما بوده. پس ما میایم این 2 تا کالا رو وارد انبارمون میکنیم. ببینید 2 تا مکعب وارد انبار شد با قیمت 1000 تومان. اون 1000 تومان روش نوشته شده. بعد از این کاردکس میگه 3 تا ورود مکعب داشتیم با قیمت 1200 تومان که اگه وارد انبارش کنیم یه همچین اتفاقی میفته. بچه‌ها اینا کالاهای یکسانن و اینا مکعب آبی یا مکعب نارنجی نیستن. من صرفا رنگاشو براتون تغییر دادم تا شما متوجه بشین که خب مکعب آبی ها 1000 تومانی ها هستن، مکعب نارنجی ها 1200 تومانی ها هستن. ما الان انبارمون دارای 5 تا مکعبه تا تاریخ 15/1/1402، یعنی کاردکسمون تا این تاریخ 5 تا موجودی مکعب داره و تعدادیش میشه 5 تا، ریالیش هم میشه 2 تا 1000 تا با 3 تا 1200 تا که میشه 5600 تا. دوباره اینجا در تاریخ 3/2/1400 یه ورود دیگه هم داشتیم 1300 تا، یه مکعب دیگه با این قیمت وارد انبارمون شد. باز دوباره رنگ متفاوت نشان از تغییر ماهیت کالا نیست، همه کالا مکعبن، یه شکلن و فقط صرفا من عوض کردم رنگش تا شما متوجه تغییر سطوح قیمتی بشیم. ببینید ما الان کالاهامون کالاهای یکسانی هن ولی در سطوح قیمتی متفاوتی اومدن تو انبارمون نشستن. خب تا اینجای کار پس متوجه قضیه شدیم. اما یه اتفاقی افتاد. در تاریخ 15/2/1402 3 تا مکعب خارج شد. روش قیمت گذاری انبارمون یا روش محاسبه بهای تمام شده ما فایفو بود. اگه ما روشمون فایفو باشه این مکعب ها با چه قیمتی خروج پیدا کردن؟ اینجا بود که روش فایفو اومد خودشو نشون داد. روش فایفو گفت خب ما 3 بار اومدیم در 3 پارت مختلف خرید کردیم. تو این 3 پارت مختلف اومدیم 2 تا 1000 تا، 3 تا 1200 تا و یه دونه 1300 تا وارد انبارمون کردیم. و روش فایفو چی میگفت؟ میگفت اولویت خروج با کالاهایی که اول از همه وارد شدن. پس ما اول از همه دیدیم 2 تا کالای 1000 تومانی ما با اولویت بالاتری باید خارج بشن چون اول از همه وارد انبار شدن و اول از همه خارج باید بشن. پس این 2 تا رو گذاشتیم کنار. دوباره دیدیم خب ما سفارشمون 3 تا بود ولی الان ما 2 تا آوردیم بیرون. پس مجبوریم بریم سراغ سطح بعدی و یه دونه دیگه هم از این 1200 تایی ها خارج بکنیم. دیگه مهم نیست کدوم 1200 تایی، چون در یک لول قیمتی وجود دارن و در یک تاریخ وارد انبار شدن. یه دونه رو به انتخاب که هیچ فرقی هم نداره از انبارمون خارج میکنیم. حالا یه چیزایی دستتون اومد. همین الانش میتونید بگید بهای تمام شده کالای فروش رفته ما چقدره. چرا؟ چون این کالاهایی که از انبار خارج کردیم هر کدوم لیبل قیمتی خودشونو دارن. دقت بکنین 2 تا 1000 تا، یه دونه 1200 تا که در نهایت میشه 3200 مجموع 3 تا کالای ما. مجموع بهای تمام شده کالای خارج شده ما 3200 تومنه.
که این 3200 تومن همون بهای تمام شده کالای فروش رفته ماه. اگر دلیل خروج این کالاها فروش بود میشد بهای تمام شده کالای فروش رفتمون. اگر دلیل خروج این کالاها مصرف خط تولید بود میشد بهای تمام شده کالای مصرف شدهمون که بره تو خط تولید و بره تو اون روش‌های قیمت گذاری کالای تولید شده که حالا تو حسابداری تولید بهتون آموزش میدم. ولی با توجه به اینکه دلیل خروج کالا چیه بهای تمام شده اون کالا محاسبه شده. ما حالا اگه بخوایم قیمت یه دونه این کالا رو به دست بیاریم باید چیکار بکنیم؟ بگیم کالاهای ما این 3200 رو تقسیم بر 3 که میشه تعداد این 3 تا مکعب بکنیم. بگیم کالاهای ما با رقم 10066 ممیز 66 که همون 3200 تقسیم بر 3 از انبار ما خارج شدن. ببینید رفت توی کاردکسش نشست که این عدد اگه ضرب در 3 بشه میشه همون 3200 تا. چقدر ساده من بهتون روش فایفو رو الان آموزش دادم. تقریبا هیچ جا تو هیچ کلاس آموزشی یا تو هیچ ویدیوی آموزشی شما نمیتونید به این سادگی روش‌های بهای تمام شده رو یاد بگیرید. بعید میدونم الان دیگه سوال خاصی تو ذهنتون از روش فایفو وجود داشته باشه. بریم سراغ روش بعدی. روش بعدی میشه روش لایفو. روش لایفو که بهش اگه بخوایم بازش بکنیم اون کلمه انگلیسیشو میگن last in، چرا قاطی کرد؟ last in first out، که فارسی سازیش میشه آخرین وارده از اولین صادره. یا اگه بخوایم تعریفش رو بهش بپردازیم، در این روش آخرین کالاهایی که وارد انبار میشه اول از همه خارج میشه. یه ذره شاید تو ذهنتون غیر منطقی بیاد که چه کاریه، ما چرا باید آخرین کالایی که وارد انبارمون کردیم و اول خارج بکنیم؟ خب اون اولیه که اومده منطقی تره که خارج بشه. نمیدونم بچه چرا همچین روشی هستش. قطعا تو صنایع مختلف همچین نیازی وجود داره که روش لایفو هم همچین دلایلی داره، ولی به هر حال ما کاری با اینکه چرا این اتفاق میفته در حال حاضر نداریم. بعداً بهتون میگم چرا. ولی اینو بدونید که عملکرد این روش به این شکلی که آخرین کالایی که وارد انبار میشه با اولویت بالایی باید خارج بشه. یعنی اگه ما 5 تا چکش با نوبت‌های مختلف بخریم، اگه مشتری بیاد چکش از ما بخواد، آخرین چکشی که خریدیم رو بهش میدیم، نه اولین چکش و قدیمی ترین چکش، جدیدترین چکش رو بهش میدیم. بریم سراغ انبارمون و من اون مکعبه رو براتون میکشم. دقیقاً همون مثال میخوام تو لایفو هم بزنم، توی میانگین موضوع بزنم، تو شناسایی ویژه بزنم که دقیقاً متوجهش بشین. خب کاردکسمون هم میارم، دقیقاً همون کاردکسه که میگه تو تاریخ 1/1 2 تا 1000 تومانی اول دوره بوده، 3 تا 1200 تومانی وارد شده، یه دونه 1300 تومانی وارد شده. حالا اگه بخوایم بهای تموم شده رو حساب بکنیم و روشمون لایفو باشه چه اتفاقی میفته؟ خب روش لایفو به این شکل میشه، میگیم که last in first out یا آخرین وارده اولین صادره، که اینجا ما باید بیایم از آخر کالامون رو برداریم. میبینیم که سطح آخر قیمت ما یه دونه است و سفارش ما 3 تاست. پس یه دونه از آخری برمیداریم، از انبار خارجش میکنیم، 2 تا هم از سطح وسط برمیداریم، از انبار خارجش میکنیم. همین الان بهای تموم شده تو ذهنتون حساب شد و میدونید که اون بهای تموم شده که الان به دست میاد میشه 3700 تا. بچه‌ها ببینید با روش فایفو چقدر فرق داره. و روش فایفو یادتون باشه شد 3200 تا، لایفو شد 3700 تا. و این 3700 تا رو ما میتونیم به منزله بهای تمام شده کالای فروش رفتمون در نظر بگیریم و اگر بیایم اینو تقسیم بر 3 کنیم، بهای یک واحد کالامون در میاد 1233 ممیز 33 که میتونیم بیاریم تو جدول کاردکسمون بشونیم و این قیمت چیز چند شده بود؟ فایفو چند شده بود؟ 1066 ممیز 66 شده بود، اینجا شده 1200 ممیز 33. چقدر فرق داره؟ حالا اینکه همیشه روش لایفو داره بالاتر حساب میکنه یا پایینتر الان قضاوت نکنید بچه‌ها، الان تصمیم نگیرید. ببینید ما کاردکسمون با
1000 تومن شروع شد، بعد شد 1200، بعد شد 1300. یعنی قیمت ها به صورت صعودیه. اگه قیمت ها نزولی بود برعکس میشد. فایفو رقم بالاتری میداد، لایفو رقم پایینتری میداد، ولی روش لایفو روشیه که تو اقتصادهای تورمی، توی شرکت‌هایی که خریدهای تورمی دارن و هر سری که دارن خرید میکنن قیمت داره بالاتر میره، بهای تموم شده بالاتری حساب میکنه. طبیعیه دیگه. خب ما اگه اقتصادمون تورمی باشه همیشه آخرین قیمت خریدمون بالاتر از بقیه است. لایفو هم داره آخرین قیمت خرید رو از انبار خارج میکنه. پس طبیعتا بهای تموم شده ما بالاتر میره و بهای تموم شده بالاتر بره چه اتفاقی میفته؟ سود پایینتری نشون داده میشه، چون این بهای تموم شده قرار بعدن بره از فروشمون کم بشه دیگه. فروشمون اگه باشه 5000 تا منهای 3700 تا میشه 1300 تا، ولی تو روش فایفا میشد 1700 تا. اگه سودمون کم بشه بچه‌ها چه اتفاقی میفته؟ اگه سودمون کمتر نشون داده بشه، یه شرکت مالیات کمتری هم پرداخت میکنه به ازای سودی که ازش، یعنی سودی که به دست آورده. و اینجاست که چون ایران اقتصاد تورمی داره و همیشه قیمت رو به بالا هستن، در واقع روش لایفو تو کشور ایران ممنوعه استفاده ازش، برای اینکه شرکت ها میتونن از این روش استفاده کنن، سود خودشونو پایینتر نشون بدن، مالیات کمتری پرداخت کنن. پس این روش رو تو ایران ممنوع کردن. دلیلش هم همینه. دلیلش اینه که سود پایینتری داره به ما نشون میده. خب امیدوارم روش لایفو رو یاد گرفته باشید. بریم سراغ روش بعدی، روش میانگین موزون متحرک. تقریبا میشه گفت مرسوم ترین روشیه که الان داره استفاده میشه و تو این روش ما میانگین وزنی ورودی کالاها رو در نظر میگیریم. انبارمون رو دوباره رسم میکنم. یه ذره اون درب خروج انبارمون مجبور شدم بیارم این سمت چپ تا اون نوشته هامون جا بشه، چون روش میانگین وزن محاسبات داره و اینجوری نیستش که با اولویت کدوم کالا رو خارج بکنیم، اولی باشه، آخری باشه، وسطی باشه. اصلا کاری با سطوح قیمتی نداره. من کالامونو میارم تو انبار، کاردکسمونم میارم. حالا اگر روشمون میانگین موزون باشه چجوری حساب میشه؟ ببینید روش میانگین موزون اصلا کاری نداره که ما کالا رو از آخر برمیداریم، از اول برمیداریم، از وسط برمیداریم، اصلا براش مهم نیست. چی میگه؟ میگه تو الان 2000 تا داری. ببین من الان یه فرمولی دارم مینویسم، 2 ضرب در 1000 به علاوه 3 تا 1200 داری که میشه این رقمه موس منو ببینین، و یه دونه 1300 تا داری. اینا رو اول از همه میای ضرب در تعداد میکنی، 1000 ضرب در 2، 3 ضرب در 1200 و 1300 چون یه دونه است دیگه ضرب در 1 بخوایم بکنیم همون میشه. در نهایت عددی که بهت میده رو تقسیم بر کل میکنی. کل مکعبای ما چقدر بود؟ 6 تا بود. یه عدد به دست میاری به اسم 1150 تا. سفارش چند تا بود؟ 3 تا بود. پس بهای تمام شدهش اینجا برای یه دونه واحد شد 1150 تا. یعنی اصلا کاری نداره که چه اتفاقی داره میفته. یه میانگین موزون وزنی به صورت متحرک میگیره که اونو به عنوان بهای تمام شده نشون میده. حالا ما 3 تا خارج کردیم، پس میشه 3 تا 1150 تا که در نهایت عدد 3700 به ما میده. 3700 به ما نباید بده، اشتباه شد. خب بذارید براتون درستش کنم. 3450 تا رو باید به ما بده. اوه خب اسلایدهای بعدی هم باید درست کنم. بذارید 3450 دیگه پازش نکردم. بچه ها ببینید یه دونه از اینا اشتباه بشه من چند تا بعد اسلاید رو براتون درست کنم. حالا تازه شانس آوردیم اینجا 3 تا بیشتر نبود. بعضی وقتا شاید مثلا بالای 20 تا اسلاید رو میدم اشتباه شده، برمیگردم براتون درست میکنم که ویدیو اوکی باشه. خب برسیم به سراغ ادامه ویدیو. پس عدد بهای تمام شده ما میشه 3450 تا که اگه دقت کنید میانگین موزون یه عددی رو به ما داد بین لایفو و فایفو. فایفو ما شد 3200 تا، لایفو ما شد 3700 تا. میانگین موزون
اومد یه عدد بینابینی داد، گفت نه این نه اون، 3450 تا با توجه به میانگین کالاهایی که تو انبارمونه. و این عدد کلی ما شد عدد بهای تموم شده کالای فروش رفته ما. به همین راحتی شما روش میانگین موزون هم یاد گرفتین. بریم سراغ روش بعدی. یه روش دیگه هم داریم که مرسوم نیست، کمتر جایی و کمتر شرکتی استفاده میکنه و بسته به نیاز خاص کسب و کار است. این روش اسم شناسایی ویژه است. تو روش شناسایی ویژه میگیم که بهای تمام شده هر کالامون به تفکیک چجوریه. این روش دقیق ترین روش محاسبه بهای تمام شده است. ولی برای استفاده از این روش ما چالش‌های خیلی زیادی داریم. برای همین از روش شناسایی ویژه تقریباً استفاده نمیشه مگر در کسب و کارهای خاصی که قابل استفاده باشه. الان دیگه تقریباً 90% کسب و کارها فایفو که استفاده نمی‌کنن مگر حالا کسب و کارهایی که مواد غذایی هستن، اونا اکثرا استفاده میکنن، مواد فاسد شدنی و مواد غذایی دارن. لایفو که کلا ممنوعه و استفاده نمیشه. میانگین موضوع 90% کسب و کارها ازش استفاده میکنن. 1% خیلی کمی از کسب و کارها هم شناسایی ویژه رو استفاده میکنن. روش خیلی جذابیه، روش دقیقیه، ولی روشی که برای استفاده ازش باید خیلی دقیق باشیم بتونیم این کار رو انجام بدیم. همون انبارمون رو میاریم، کالاهامون رو میاریم، کاردکسمون هم میاریم. حالا اگه روشمون شناسایی ویژه باشه چجوری حساب میشه؟ تو روش شناسایی ویژه ما نمیایم مکعبا رو از اول یا آخر خارج بکنیم. ما نمیایم مکعبا رو میانگین موزون بگیریم خارج بکنیم. این روش بچه‌ها تو کسب و کارهای ویژه‌ای استفاده میشه، تو کسب و کارهای خاصی استفاده میشه. تو کسب و کارهایی استفاده میشه که من مکعب این بالا میبینید این مکعبا رو، مکعب بالا رو از مکعب پایینی بتونم تفکیک بکنم. یعنی چی؟ یعنی من دونه بدونه بدونم مکعب مثلا اولی که خریدم چیه، چند خریدم، مکعب دومی که خریدم چیه، تو قفسه هام که وقتی میچینمشون بدونم دقیقاً این مکعب مربوط به کدوم خریدم بوده. و زمانی که میخوام بفروشمش اگه 3 تا سفارش داشتم دقیقاً میدونم که میخوام این مکعب رو ببرم، این مکعب رو ببرم. ببینید این تیک سبزا رو که دارم میزنم خودم دارم انتخاب میکنم، میگم من این 2 تا مکعب رو میخوام ببرم و این مکعب آخریه رو میخوام ببرم، بدون اینکه هیچ الگویی وجود داشته باشه. ما هر مکعبی که تو انبارمون داشته باشیم ما میتونیم انتخاب کنیم و خارج بکنیم. و برای اینکه همچین اتفاقی بیفته و برای اینکه بدونیم این مکعبی که ما انتخاب کردیم اون 1000 تومانی هست، باید چینش خاص انبارمون رو داشته باشیم، باید کالامون ویژگی خاص قابل شناسایی داشته باشه که ما دقیقاً بدونیم این کالای من اون 1000 تومانی است یا 1200 تومانی یا 1300 تومانی است. که کسب و کارهایی مثلا کسب و کارهایی که فروش جواهر انجام میدن، عتیقجات، چیزای گرانبها، اینا معمولا میان از روش شناسایی ویژه استفاده میکنن، چون خب کالاهای لوکس و گرون قیمت دارن. اگه بخوام میانگین موزون بگیرن، یه دفعه مثلا یه کالا 400 میلیونه، یه کالا 600 میلیونه، اگه قرار بشه یه میانگین موزون گرفته بشه و میانگینش بشه 500 میلیون، تلورانس و اون خطای محاسبات سود خیلی بالا میره. به خاطر همین هر کالا رو در سطح قیمتی خودش نگه میدارن و در سطح قیمتی خودش میفروشن. اینجا ما این سه تا کالا رو از انبارمون خارج میکنیم و بهای تموم شده این کالا رو دقیقاً به دست میاریم. یعنی میگیم بهای تموم شده ما 3300 تومان با توجه به اینکه 2 تا 1000 تومانی خارج کردیم، یه دونه 1300 تومانی، که در نهایت این 3300 تا میره و میشه بهای تموم شده ما. این 3300 تا میاد و تقسیم بر 3 میشه و قیمت یه دونه کالای خارج شده ما هم تو کاردکس میشه 1100 تا. این هم شد روش شناسایی ویژه که سود، یعنی بهای تموم شده دقیقی به ما میده. اینجا دقیقاً به ما رقم درست و منطقی و خیلی خوبی داد. ولی خب شناسایی ویژه رو ما نمیتونیم تو همه کسب و کار استفاده کنیم. فرض کنید شما مثلا یه سوپرمارکت رو در نظر بگیرین، اگه بیاد روش شناسایی ویژه استفاده کنید چه اتفاقی میفته؟ فرض کنید مثلا 10 تا آب میوه 1000 تومانیه، 10 تا آب میوه 1500 تومانیه، بعد اینا رو بخواد
دونه دونه تفکیک بکنه که کدومو مثلا چند خریده، کدومو چند خریده. خب کنترلش خیلی سخته، اصلا ارزش نداره ما بخوایم برای مثلا کالاهای خیلی ارزون قیمت همچین روشی که هزینه پیاده سازی بالایی داره رو استفاده کنیم. به جاش میاد یه روش فایفو استفاده میکنه، یه روش میانگین موزون، خودش رو راحت میکنه و یه سودی رو به دست میاره. چون ارزش کالاها پایینه و گردش کالاها بالاه، اون روش‌ها قابل اجراتر و به صرفه تره. این روش برای کالاهای لوکس قابل استفاده هست و کالاهایی که گردش پایینی دارن. خب بچه تا الان پس شما 4 تا روش رو یاد گرفتین و اگه یاد نگرفتین یه بار دیگه برگردید ویدیو رو از اول ببینید. مطمئنم که دیگه سوالی براتون توی این روش ها نمیمونه. اما یه سوال خیلی مهم، هر کدوم از این روش ها با توجه به ویژگی هاشون در چه شرایطی کاربرد دارن؟ براتون کاربرداش هم نوشتم. مثلا روش فایفو در صنایعی که کالاهای قدیمی تر باید زودتر خارج بشن، مثل مواد غذایی، مواد شیمیایی یا هر کالای فاسد شدنی، کاربرد بالاتری داره. روش لایفو در شرایط تورمی سود کمتری رو نشون میده که تو ایران کلا ممنوعه. بهش هم خیلی نمیپردازیم که کجا استفاده میشه، چون دونستنش دیگه یعنی پرداختن و زمان گذاشتن بر این روش خیلی فایده‌ای برامون نداره. میانگین موزون در شرایطی که گردش کالا زیاد باشه و تفکیک سطوح قیمتی مختلف امکان پذیر نباشه، خب قابل استفاده تره و کنترل های کمتری نیاز داره، چون کاری نداره که چه کالایی با چه قیمتی داره وارد انبار میشه. در نهایت ما کالاهامون رو با قیمت هایی که وارد شدن ثبت میکنیم، با تعدادی که وارد شدن ثبت میکنیم و یه میانگین موزون میگیریم، بهای تمام شدهمون رو حساب میکنیم. کاری که اکثر کسب و کارها الان دارن انجام میدن و از روش میانگین موزون استفاده میکنن. روش شناسایی ویژه برای کالاهای خاص و گران قیمته که محاسبه بهای تمام شده اونا در یک واحد هم تاثیر بسیار زیادی داره. می‌بینی یه آیتم مثلا 4 میلیارد 5 میلیارد یک کالا ارزش داره و اگه قرار باشه میانگین موزون بگیریم، خب میانگین موزون که دقیق نیست. درسته که دقت خوبی داره و قابل قبوله، ولی وقتی کالا گرون باشه، وقتی گردش کالا محدود باشه، بهتره از روش دقیق تری ما استفاده بکنیم. یه جدولم براتون آماده کردم دیگه، این جدول رو بهتون توضیح نمیدم، خودتون بخونیدش که هر کدوم از این روش ها در شرایط مختلف چه ویژگی ها و چه ریاکشنی به کسب و کار ما نشون میدن. خودتون دیگه اینو پاز بکنید ویدیو رو و یه مطالعه داشته باشین و تمام. امیدوارم که ویدیو خوبی رو با هم دیگه پشت سر گذرونده باشیم. ویدیوی ما تموم شد، من 4 تا روش رو بهتون توضیح دادم. بچه‌ها اگر از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد، میتونید ما رو در کانال یوتیوب، در اینستاگرام، گروه تلگرام، یه وبسایت هم داریم، اونجا هم ما رو دنبال کنین و مهمترین جایی که میتونید ما رو دنبال کنین یوتیوبه و حتما اگه رفتین تو یوتیوب ما رو سابسکرایب هم بکنین. در قسمت قبلی ما وظایف بخش انبار رو داشتیم. در این قسمت روش‌های محاسبه بهای تموم شده یا قیمت‌گذاری انبار رو با هم دیگه دیدیم. در قسمت بعدی هم روش‌های نگهداری موجودی کالا رو با هم دیگه خواهیم دید. قسمت بعدی هم به همین اندازه که این قسمت جذاب و مهم خواهد بود و بسیار هم جذاب خواهد بود. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.